به این میگن دل طبیعت، به این میگن قلب طبیعت، یعنی شهر زیبایی ها. یک رقم احساساتی شدیم. همین سلام هم یادم ما رفت بچه. سلام به اولین برنامه دیار ما از ولایت زیبای نورستان با حفیظ امیری. خوش آمدید. نشد دیگه. در کابل که بودیم تشویش سر تشویش. چقدر جگرخون باشیم، چقدر جگرخونی بکنیم، چقدر گپای ناخوشایند داشته باشیم. بیاییم که به داشته های وطن ما شکر بکشیم. به هر صورت آب و دانم کش ما کرد و ما هم خواستیم که بیاییم به این ولایت زیبا. روی چند تا هدف آمدیم در این سفر چند روزه. اولی که میخوایم جاهای دیدنی ولایت زیبای نورستان به تصویر بکشیم. دوم، فرهنگ های مختلف این ولایت همچنان به تصویر بکشیم. اگر نصیب قسمت یاری کرد میخواییم بر اولین بار طبیعت شبانه را برای شما به تصویر بکشیم. یک کمپ شبانه داشته باشیم و در اولین نگاه خواستیم که بیاییم به یکی از ولسوالی های زیبای دیگر این ولایت. این ولایت ولسوالی های زیاده داره، اما ما از پارون از مرکزش حرکت کردیم. 2 ساعت راه کردیم تا ای که به ولسوالی کانتیوا برسیم که اینمی لازم در ولسوالی کانتیوا هستیم. نامش هم چقدر جالب است. و این دره را که شما میبینین، اینمی دره به نام دره کانتیوا است. ما چی بگویم؟ 2 طرف کو، درختای سرسبز، در بینش دریا، کو هم سر به فلک، ابرها هم کم کم است. خودتان ببینین و لذت ببرین. به هر صورت بسم الله گفته از امیجا میریم با طرف دره کانتیوا و در اولین برنامه دیار ما کانتیوا را میخواهیم که به تصویر بکشیم. این قریه چی نام داره؟ این قریه کانتیوا برکلی کوم چې د نورستان اصلي رواج چې دی زمونږ د کورونو همدا دی. پخوا زمونږ خلکو همداسې کورونه جوړول. که ما چه میام پخته شده یا نشده کار صاحبش گیری ما نکنه. عاشق شویدی؟ بیننده این فکر نکنه چرا کم فارسی گپ میزنه. نه آلیز کلاه نورستان در سطح افغانستان مشهور است، بلکه در خارج هم مشهور شده. زیر از یک 2 زندان است به خاطر نگهداری بندی های نگهپا. سود محبت دراپور. السلام علیکم کس کنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک این از ما تشکری نکردی. کردم ما خو ندیدم. ما دیگه مثل مایده آمدیم داخل امی قریه ها. اما گپی است که نام قریه را هم نمیفهمیم. باز میره پرسان خواد کردم. در پالیش امروز همت یک شمال و طوفان هم است، اما ناگزیر هستیم که برنامه را برای شما آماده بکنیم. و یگانه چیزی که من در نورستان زیاد دیدم جواری است.
باشه بریم سعی کنیم پخته شده یا نه. اما تو پاک و پوسکنده بگویم. اوسو خود چیز نیست. نمیشه یک دانه که ما چه میام پخته شده یا نشده کار صاحبش گیری ما نکنه. یا هم یک گپ داره خو یک خاطره داره. اما چی میگن؟ بابریشو میگن؟ همونطور است نه؟ پخته شده باشه چه رقم معلوم میشه؟ ریشکاش سوختگی می باشه نه؟ اینه بچهش تاله داره میگم. اینی را بابریشو میگن. بازو پنجک و نیمک که در گریپارانا جور میکن بازو اون رو بابریشو میگن. اینی هم ایش هم باز میگن که بجوشانی؟ نه دواست کت چی بجوشانی؟ کت پرده چارمغز کت یگان چیزهای دیگه به تکلیف های میده هست. این یک دانه جواری هم نظمیجه صاحبش خبر نداره که ما گرفتیم دیگه حلال باشه. خب بیاییم که بریم باز اگه کدام جای بخیره در جیبت بام ها؟ همون تو باشه؟ بریم کدام جای کدام کوره موره رو پیدا کردیم همونجا غمش هم میخوریم در غیر از او باشه. بیاییم که بریم نموجه یک دکانک معلوم میشه ببینیم که در دکانک چی است. تو پیش میری یا ما پیش برم؟ ما برم. حال که از سر ما قار نشد در کابل خو میگفتیم سلام اینجا چی هست؟ ها؟ پیش بیا دل تراشه. اینجا چی هست؟ هتل است. هتل است؟ خب صحیح است خیر باشه باشه گو بچه در داخل یک کمک پیش بیا خوب هستی؟ جور هستی؟ بخیر هستی؟ صحتت خوب است؟ خیراتی است. یا نه که جور است؟ جور است. بخیر هستی؟ بخیر آمدی جور هستی. قربان سرت. این قریه چی نام داره؟ این قریه کنتیوا برکلی نام داره. کنتیوای قدیم. کنتیوای قدیم. خب این نامش کجاست؟ اوش نوی کانتیوا چیرته ده؟ نوی کنتیوا هم دا دی نو دا مخکې ټولو نه مخکې کلي دا دی ټول نورستانیان دې ځای نه تللي برګمټال او دغه منډول دا ټول ځای دې ځای نه تللي ټول مخکې نوی هم نږدې ده نوی هم اوس دلته هم خلک دلته تللي لاندې ټټي ته تللي پټي پایو دا ځایونه کې خوره شوي دي اسپیډ ته تللي دلته هوټل ده دا هوټل دی ایتا مربوط کیږي دا زما مربوط دی سره کوم هوټل ده په دې کې نه د کباب کوره ده نه کباب اپل دی اپل ده آشپزخانه اپل دی نان بایم اپل دی اپلادیا شما میگین که اونجاست اونجاست او ما میگیم اونجاست شما میگین اپلادیا پښتو اپل دی فارسی اونجاست زمون جبه اتکیسن خو اونجاست ای ده کاسه ملاقه کلش اونجاست اونجا د آشپزخانه خاص ایجا باز خواب میکنه اینجا نفرا میشینن نان میخوره خواب میکنه میمانو کسی که میایه هتلای کابل خیلی رقم چوبی نیست اینجا خود سرخط از چوب زیاد از اینجا همین مفت است مفت خو نیست پیسه میدی تو پیسه میده صحیح بخیر باشی خب این طرف اینا بیادر اصل دیره اینجا بوده شما چی میکنن اینجا تاسو دو څه کوي لوبه کوو کومه لوبه غرسه دا څومره ښایسته ده تاسو دا دې ته څه وایي کور مونږ کلا وایي کلا مکتب ته ځې درس وایي څه زده کړی که نه څه دری پښتو همداسې نور آفرین غواړې چې په آینده کې څه کاره شي آینده کې ملا څه ملا ته څه کاره نه وایې ښه ته څه کاره دا ملا ته غواړې څه کړې قاري
ته دکتر ته استاد انشالله بشی صحیح ده دیره مننه خیر ببینه خب آر باش که ما هم صحیح گپ زده میتونیم یا نه خب هتل کدام سو بود اینجاست خب داره اینجا هم از چوب جور کده این چوب اگه قدر ارزان است ببریم یک ذره کابل ها سلام علیکم بخیر هستین شما خوب هستین شما جور هستین شما خوب هستین چطور که اینجا خود انداختین دیگه یک ذره جایی بوده که ما هم در پالیتان میشینیم نه بیشی اوه چه خوب جایی که سوال ها دم آدم راست میشه خوب است. اما تو نیست یک علاقه است. امی نامت خبرم بگو چی؟ امی نامت چی است نامش محمد گل است. محمد عمر محمد گل بله. گوشای ما هم گرانگ شده یک کم دیر مشنوه صحیح است. محمد گل بله. خیر ببینی اینی بیادر از ما هم کده چرت میزنه من میگم من چرتیستم این از من کده زیاد چرت میزنه مسافر هستی ها چرتی چور است چور. خب یا هم زیاد چرت میزنم نزدیک ما بیشی یک ذره طرف با. این طرف بیشی که آره با. سامسی چرت میزنی ولی چرت وهی سوچ که ها آقا چرتی چرتی ولی چرتی تو دیر نبودی. ها یک پشت نمیفهمم. چی است عاشق است عاشق خب خیلی گپ است یک است از این خاطر چرت میزنم از همین خاطر چرت از میزنه این خاطر چرت میزنم حالا عاشق کدام کسی است کدام کسی است ولی نمیگم اما نه نگفتی کدام کسی تا بالا گفته که سر کی عاشق هستم کسی خود نمیگه او در دلش هست دیگه ها باشه. دست وای صحیح دی نو هغه وای چې تاسو عاشق شوی ده عاشق شوی دی ها سره رقم عاشق عاشق ایمان دست وای نو جواب وای زړی کې تاسو کا. خا سم جواب را نکر ولی پته نه لګی نو د دې زړی کې بچ شي. او د دې نه پښتنه وکړه ولی څه په پښتنه کوم دی په خپل وویل نو. وای نو خپل جواب د کوم کس ده په زړه کې څه رقم ته وایا ته جواب وایا ته وایا لالا ته هم عاشق شوی دی که نه ولی خب میگم ما عاشق نشدیم خیر باشه آفرین عاشق که باشی زندگی ها مزه میته او را بگو عاشق که باشی زندگی مزه میته میفهمه خب باش که حالا ما هم یک رقم گفتم خب این یک دقیقه شوخی هم کردیم ایجا اوتل است دکان خوراک فروشی است دکان خوراک فروشی خود نیست ایجا چطور میشینی قصه میکنی باز در اینجا کو است بالا آخری سرحد است. خاطر سرحد اینجا از چی قدر سنگاز یک قضیه نیست از اون خاطری چوبا جو. خب چوبا ایجا که میشینی چی میکنی ایجا چی قصه میکنی بس هر چیزی که باشه در دلت. هر چی که باشه در دلت این رقم عاشقام بیاید هر رقم مردم میآید دلش خالی کنه باز پس هم تو برای طرف خانه اینه خوبه از شما خیلی جای هم است که یک آدم میای میشینه از ما هم یام نیست در کابل نه کابل خودشا خوبتن است هوا است بازار است شهر است در اینجا چیز بس ما بین دو کوتاه شیستیم مگم یک آب هوایش بسیار خوب است آب هوا خوب است آب هم خوب است هوا هم خوب است این درخت ها میوه و اینا فرمان است دیگه چیزی خب نمو هر چیزی که خریداری میکنیم در جلبات و در چقصرای و کنرد از اینجا میاریم در اینجا چیز پیدا نمیشه اینجا هیچ نیست نه این دکان آمدم رایج ندیدم دکان خوراک فروشی هم ندیدم هتل هم ندیدم یک اینجا هتل گفتن هتل است ولی امسال جور کرده خود مقصد بچه خاطر شغلی هتل است همینطور لوکس هتل کجا است در اینجا نورستان فقط پارون از ولایت دیگه یه هتل نیست یا امسال جور کرده یا یه دکان هم امسال جور کرده عالی کمکی مثل بازار واری هست پیش خدای جا فروخت و خرید و این نبود
میرفت مردم در چقسرای میرفت از کنار جلال آباد از در اینجا خریده می آورد ولی او هم نیست ولی موتر می آید شکر 8 سال شد که موتر می آید اینجا پیش موتر پایان بود نمی آمد. در قچارا و چیز و اینا بس اینا بارکده می آوردیم ما مردم اینا خوب شده. بسیار خوب یه حالی خوب بخی برو شکر کمیال هم بسیار خوب شده برات. خیر ببینی خوش شدم از دیدنت. مهربانی بخیر باشی. با امان خدا. خدای پامان. خفه نشی. خداحافظ. خب اینجا چی است؟ دکان است. او این دکان خوراک فروشی است. این هر چیز هست دیگه. هر چیز است. انرژی هم است، بیسکیت هم است. انرژی هم است، بیسکیت هم است. کل چیز هست دیگه. هر چیز اینجا. تا چوری هم هست. تا چوری. بنگری. بنگری. به شک هست من میگم. اینا ما گفتم یه چیز نیست. این رقمی پیشوری دکان اخه یک ذره واز بانی شیشه بده یا شیشه اگر ندادی یک ذره ورسی کلان بان که مردم بفهمه که ورسی را که میمونیم باز اونجا بسیار خنک از اینجا. خب زمستان بسیار نمیشه. ایرم در پلاستیک میزنیم. برم میاد تا اینجا برم میاد اینجا تا کمر. از همون خاطر نمیشه. کم تو گرم باش. گرم باشه. بخیر. با این سودا ها از کجا میارین؟ این سودا را از کنر میاریم. از کنر. جلابات، کنر تا کابل هم میاریم. تا کابل هم میرین؟ پشت سودا. پشت سودا اونجا. از اونجا تا اینجا میاری چقدر فایده میمونه بود؟ میمونه یک 20 روپیه 30 روپیه زیاد. از کابل هم که میاری؟ والا بیشک بخدا. این دکان داری؟ اونجا در کابل مردم میره از مندایی میاره در منطقه کابل میگه او چقدر راست. خب خیر. تشکر. خیر ببینی. بخیر باشی. قربانت شم. بسیار زیاد تشکر. والا که عیش کردین که در یک جای زندگی میکنین. زندگی است بس میرم. زندگی است. و امروز چی یک شمال است؟ در اینجا شمال هم زیاد است. بالا است. واه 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 واه. بیا تو که اینجا سایکی مقبولی ده. یابرا سایکو ایکورا سایکو چقدر آدم کیف میکنه. منظره خدا را. بیشک والا بیشک. خب هستی ها بچه. سایکو شماله که یک تک دل ما گفته هم بنده خدا دل ما تازه شوه. به هر صورت این بزرگواره که میبینین در پولیم استاد است نامش عبدالله جان وحدت است. ما تو یک سلام علیکی کردیم. سلام. دوباره سلام علیکم میکنیم از دور آمد. بسیار زحمت کشیدی آمدی بس خیر ببینی ما امروی با تو با کلی بیننده که تلویزیون شما که میبینه با کلی سلام علیکم میگم. یک تشکری خاص از رهبری تلویزیون اریانا که از دور از نورستان از این رقم منطقه دور میایی از مشکلات مردم از فرهنگ مردم احوالگیری میکنی. نو یه تشکری از کل همکارای شما خاص کر از تو که این رقم زحمت کشیدی سفر کردی. واقعا راه بسیار خراب راه است. از امی راه آمدنم یک قهرمانی است. قربانت شم عبدالله جان مگم بسیار با مشکل پیدا کردیم میادر بخی کم نمای هستی دیدن نمیشی. والا این رقم است برادر جان. ما یک ذره مریض بودم. یک دو روز مریض بودم. از تو که احوال آمده که میمان آمده از تلویزیون آمده نو عاجل خدا رساندی. بس عاجل رساندم از مریضیم رفته. ما فکر کردم خو تو همینجا در خواستی خو مردم از دور آمده. نو مریض بودم آمدم پیش تو. خوش آمدی با وطن ما با نورستان ما با کنتیوای ما هر وقت بیایی. عبدالله جان اقا شیرین زبان است در اصل پشتو گپ میزنه اما فارسی رو چقدر خوب شیرین گپ میزنی لهجه دار بسیار مزه میده. تشکر عبدالله جان. ما و عبدالله جان دیگه اینجا معرفی شدیم ببینیم کجا ما را در کانتیوا میبره. اول
عبدالله جان در اینمی قسمت که ما استاد هستیم گفتی که اینجا کانتیوای قدیم است بیشتر. چرا کانتیوا میگن و کانتیوای قدیم چرا این نوش چی رقم است، قدیمش چه رقم بوده و اینجا گفتی بسیار گپای دگام دار. دمی نورستان که ولسوالی کانتیوا نو یک قریه که است به نام قریه کانتیوا قدیم است. مطلب این است که از قریه کانتیوا قبلی کلش دمی یک قریه بوده. از همینجا نفوذ زیاد شده رفته دیگر قریه جور شده. حالا خوی کانتیوا یک ولسوالی است. تقریبا 34 قریه داره. تقریبا مساحت کانتیوا بسیار زیاد است. شما که از دمی نقطه مرکزی نورستان است. تنها کانتیوا نه، از کل نورستان از همینجا نورستانیان رفته دیگر از همینجا وسط پیدا کرده. وسط پیدا کرده. این البلاد نورستان است. یعنی که پیش از اینکه پارون مرکز نورستان باشه، یعنی اصل نورستان اینجا بوده. اصل نورستان از همینجا بوده، از ولسوالی برگمټال، ولسوالی مندول، دیگه ولسوالی که در نورستان است کلی از همینجا سرچینه از اینجا کانتیوا است. از همینجا رفته و نفوذ زیاد شده رفته همینجا ولایت هستند. حالا دیگه این پارون و این مرکزش جای دیگه کاسته دیگه حالا اگر نه سابق همینجا بوده دیگه. کلش هم جای مرکز است. از لحاظ مساحت، از لحاظ استراتژی کانتیوا بسیار یک نقطه مقبول داره. این منطقه که شما داره میبینی این تقریبا یک 24 ساعت مزل است پیاده. از همینجا که 24 ساعت مزل است، یک دو روز مزل است، پیاده روی است. از همین داخل زمینای مردم است، باغ است، زراعتی، مالداری، کلش از همینجا. بالاخره کجا رفته؟ این وصل میشه تا کران منجان برخشان، ولایت برخشان. یعنی به طرف بدخشان هم اینجا را رفته؟ رفته. خو یک نقطه ماست که مثلا دمی برخشان سرک جور میشوه. اما از امیر را که جور شوند این کلش یک فراخی است، یک چمن سبز است. کانتیوا خود تو دیدی کلش سبز است. خو این منطقه کلش سبز است. اینجا مثال چیز کمرا یا نوعی چیزا نیست. بس هوار منطقه است میره تا خانه مثال برادرای ما که دمی کران منجان است تا زمینجا سرحد ما است. در به نام پسیگلا یاد می شود. یک دره بسیار مقبول، زیباترین، با سیاحت بسیار خوب است. خو یک ذره که سرک جور شود مثال خوب میشه. بسیار مریض هم هستی گپای تا کوتاه بگو. ما میریم باز پس اگر میگی که تو را باش دکتر ببریم. یک ذره میدم فارسی یک ذره بسیار عالی است. باز بیننده این فکر نکنه چرا کم فارسی گپ میزنه. نه عالی است. باش که همین ما هم یک رقم تو هیجانی شدیم. این طرفش هم کدام جای دیگه رفته؟ این دره که است این دمی پیش یک دو قریه است به نام چمن، اون که مربوط کانتیوا میشوه. آخرش که است به پنشیر وصل است. خوب ولایت پنشیر یک دره واس همی او طرف است. اینی قسم بیایم یک کمکی طرف معلوم میشه تصویرش. دمی برخشان است، در پنشیر است. دمی داخل یک دره دیگر است با او که میره دمی با کاپیسا میره. با دره به کاپیسا تو خود که آمدی مثال از کنر آمدی نه ایرا خود این طرف تو معلوم شده. این طرف میتونیم بریم که حتما این طرفش هم کدام جای دیگر رفته؟ نه او خود است. این طرف که دیگر که است که مرکز پارون است، می ولسوالی کامدیش با چترال پاکستان وصل است. این طرف میریم که تصویرش هم خوب بیاید. اینمی کو را که میبینیم اون تو از کو این کو سرحد است. پایین او پارون مرکز ولایت نورستان است، ولایت است. از اون طرف ولسوالی کامدیش است، از کامدیش چترال پاکستان. و اتو مستقیم در این دره دیگه با کنر میشه. مستقیم در این طرف میره کنر. و این دست چپ هم طرف لغمان. دمی طرف دست چپ لغمان است، سیده این کاپیسا است و پنشیر است. آدمی طرف سیده که برخشان است. ما دیگه بیخی در بام نورستان هستیم. خب بام است. در اصل بام خب بام است، اما بام نورستان. یعنی اینجا که باشی دیگه 4 طرف تا طرف جایی را که گفت چند ولایت دیگه هم از اینجا. این خو قریه به نام کانتیوا قدیم است. خو
اصلا یک نورستان قدیم قریه نورستان قدیم نامگذاری شوه یا به این نام یاد شوه خوب است نورستان قدیم. بشک اونو یگان گپای دیگه است که میگن قبلا به نام کافرستان بود و باز نورستان شد. مچم نمیفهم که خودت چقدر به این گپ باورمند هستی. نه کافر خو یک مثال یک اصطلاح مذهبی است. اصلا نام جغرافیا کافرستان نیست. این خو نورستان شناخته شده به نام نورستان دمی وقت امیر عبدالرحمن خان. از قبلی او به نام بلورستان بوده. بلورستان مساحت بلورستان زیاد بوده، تقریبا دمی کنر که است، دمی دره نور دمی نینگرار است، کامه در نینگرار است، مثال بگرام است. این ناما که است مثال بگرام یا دره نور یا نورلام، این لغات نورستانی است. نورستانی است. این کاپیسا مثال دمی کلی به نام بلورستان بوده قبلی. حالا به نام نورستان است. کافرستان یک لفظ مذهبی است. صحیح. سر از دیگه نمیپیچه مونا گپش خودت گفتی. نه یک گپ دیگه دمینجا مردم نورستان خصوصا مردم کنتیوا با زراعت و با مالداری ما این موضوعات مانده بودم که باز یا از کس دیگه پرسان بکنم یا بازم همراه خودت صحبت بکنم، چون از اینجا پایین میشیم باز دیگه گپا داریم. تو فکر نکن قصد الهیت میتیم که خلاص شوی. بدیدان که چرا کم میکنیم با خدمت شما هستم. بیا که بریم. بیا کال بام کال نگوین چرا در سر بام. اینم اینجا درست است. خوب است؟ خب بیاییم که همراه حاجی صاحب معرفی شویم، باز گپای زیاد داریم. حاجی صاحب یک معرفی بکنید خود. نام محمد نظیر است، از دمی قریه زندگی میکنم. دمی قریه کانتیوای قدیم. کانتیوای قدیم. چند سال از اینجا زندگی میکنید؟ عمر ما تقریبا از 50 بالاتر است، 58 است. نام خدا. والا عیش کردین که دمت یک آب زندگی میکنین. در پالی ازی که مشکلات داره. مشکلات داره. در پالی باز آب و هوای خوب است. زندگی در طبیعت است دیگه. زود پیر نمیشه آدم. نه صحیح گفتم نگفتم. خوب گفتم. بیشتر قسم کردیم. به هر صورت اینجا یک قلعه است که تقریبا از او 100 سال شده. یعنی 100 سال عمر کرده. ای که چه قسم عمر کرده شاید قصه های را شنیده باشه ای صاحب یا خودش بوده باشه در او 50 سال پیش. بیاییم که امی درباره از این قلعه میخواهیم که برای بیننده های ما معلومات بدی. این قلعه چه قسم یک قلعه است؟ قلعه تاریخی که در این موقعیت غنده کنتیوای قدیم موقعیت داره به نام قلعه نایب سالار عبدالوکیل خان یاد می شود. نایب سالار عبدالوکیل خان زاده از این منطقه است، از کنتیوا. باز از اینجا رفت، از اینجا که رفتن در کابل او نایب الحکومت است و قماندان جبهه 4 جنگ افغان انگلیس که یکی از قهرمانایی که همین وطن کمایی کرده، وطن از انگریزا آزاد کرده، اینمی آدم است. خب این آدم مهم بوده دیگه. آدم مهم به این خاطر است که به نام از یک منار در مابین چوک دیمزنگ به نام از است. خب این منار در مابین طرف دارالمان و طرف تیسنگی که میره در مابین چهارراهی که یک دیمزنگ در بالای باغوش، یعنی منار که است ولی حکاکی شده منار عبدالوکیل خان نورستانی. این نمی صاحب همین قلعه است. صاحب اونمو مناره که دمی خود دیمزنگ است. اینمی لحظه نامش از یاد ما رفته که اونمو مناره به نام منار علم و جهل. علم و جهل این طرف است. منار علم و جهل دمی غندگک است. این در مابین چهارراهی است.
منار ازی خود ما بین چهارراهی در مابین امو ریاست چهارراهی ترافیک است. در ریاست ترافیک هم که دور میخوری، این دور آه. میخوری یک طرف پانتون میری، یک سرک، یک طرف پارلمان میری. آه. اینمی در مابینش هم منار که است، اینمی منار صاحب از همین آدم است. اول این میشه زندگی میکرده. این از همینجا زندگی کرده، باز رفته ای در جنگ استقلال که کمایی کرده، اما منطقه چترال یارم تسخیر کرده بود، پس اون به یک معامله به پاکستان دادن. اگر نه این منطقه هم به دست این آدم فتح شده بود از آدم. امی عبدالوکیل خان. عبدالوکیل خان. اینو بچه اینی را یادداشت کو یگان جای باز که گپ زدن که خودت کتا کتا صاف کو آجیسای خو معلومات گفت باز خودت دیگه میشه که از استفاده خوب بکنی. ولی خیلی مهمه تا دم قدر سن سال 34 33 سال سنم است، ما تا به حال مثلا نمیدانستم که او آدم در اینی جنت یک خانه داشت. زاده از این منطقه است. اولادای از این فعلا هم در کابل زندگی میکنن. بسیاریش به شهادت رسیدن در کودتای کمونیستا، ولی بعضی هستن زنده هستن اولادایش. دیگه اولاداش هم زنده هستن؟ یک نفر زنده است در خارج است. دیگه نواسایش کلگی است. نواسایش کلگی است. در داخل از این قلعه یک چیز دیگه پیش از که بگوین در داخل از این قلعه چی است فعلا که زندگی میکنن نمیکنن، جالب است. این خانه 100 سال مگذره از این. ما یک رقم دیوال داریم از خشت خام است، یک رقم دیوال داریم از خشت پخته است، یک رقم دیوال داریم از گل پخسه است. او زود چپه میشن، زود خراب میشن. اما این از چی است که خراب نشده؟ سنگ هم معلوم میشه. این سبک قدیمی نورستان است. چهار تراشو در مابین دیوال مانده میشه یک قطار. در یک قطارش باید با سنگ و همی کلوخ و اینی گپا چی میشه؟ گل میکس میشه. این رقم یک دیوال میشه. این همی تجارب سابقا نشان میده که بالاتر از کانکریت مقاومت است. به خاطر از اینکه هیچ ترمیم نشده ای. تا به حال ترمیم نشده. یعنی ببینید شما فقط هم یک کلکن کسی تازه رنگ دادن یا نو جور کردن، همین رنگ آبی که داره. رنگ این سابقه ای نیست، این نو کشیدن. رنگ این کلکنای سابقه بالا که معلوم میشه اینمی کلکنا است. فهمیدی؟ اینمی خشت خام هم در کار شده، مگر این سبکی که در سنگ چوب و چی میشه، این سبک سابقه نورستان است. حالا سبک سابقهش است. اگر می در کل افغانستان جور شود بر خانه 100 سال عمر میکنه. باز شما این رقم چوب فراوان نداریم. مشکل چیزی که زیاد است در نورستان چوب است. چوب است و دیگه اینمی جواری را زیاد دیدم من. جواری خوراک ما مردم است. یک فصل است منطقه اینمی از جواری استفاده میکردن، ولی خب میشه هر رقم بازار بخیر باشه قربان. داخل از یاولی فعلا که زندگی میکنه و دیگه چی از داخل از یاولی؟ نواسای از فعلا زندگی میکنن. یک 4-5 فامیل هستن داخل. اصلا این قلعه 4 برج داره. در هر برج از در به حساب پایین منزل 3 منزلش هست. 3 منزل. در زیر منزل در این برج و همی برج طرفی که مشرقی است، زیر از یک 2 زندان است به خاطر نگهداری بندی های نگهپا. او زمان ولی خب چی نیست. با یک سالن است از چوب جور شده، همون سالن کنفرانس یا سالن جلسات همون نایب سالار صاحب بوده. یعنی دیگه خانه نشیمن است. صحیح. بسیار خوش شدم از دیدنتان. تشکر. اینجا آمدیم که خودت معرفی شدیم. بسیار یک گپ مهم اینجا خبر شدیم، اونو بینندای ما هم دیدن و واقعا برای ما جالب. یک چیز اضافه کنم، فرامین امان الله خان، فرامین پیش از اینکه کسی در جنگ استقلال چی بودن، اینمی فرامین فعلا پیش از این آدم پیش نواسایش هستن. در فرامین نوشته شده که قهرمان جنگ استقلال جبهه شرق، جبهه 4 شرق، عبدالوکیل خان نایب سالار. این فرامین است. بشک. خوش شد شدم از دیدنتان. همین تلویزیون آریانا حالی همسایه کنتویا شده. خوب. یک چکر میه. اینه باز مقصد نگویی دیگه. نه شما زنده باشید. بسیار یک آدم تفخوش، بسیار یک آدم اجتماعی. یگان قصای شخصی هم کردیم، اینا یک ذره دیگه هم شخصی قصه میکنیم. بریم. بخیر باش. مهربانی خواهش میکنم.
غرصه هم چالان است. السلام علیکم. علیکم دکتر السلام. صاحب امیر صاحب بخیر آمدی، بخیر آمدی، خیر ببینی، بخیر آمدی. صحت خوب است کلگی صفا جور است آوردی، ان در نورستان آمدی، باز خدا کمت نکنه. در نورستان مرکز قلب نورستان آمدی، خوش آمدید، بخیر آمدی، خیر ببینی. بخیر آمدی امیر صاحب. امیر صاحب میشه بخیر رالی سعادت مننه، خیر خیر، تشکر خیر، مننه خیر، نورستان ته رالی مننه خیر است. مننه یو جهان مننه. خوب هستین امیر صاحب دکتر بخیر صاحب؟ آمدی، خوشحال شدم بیخی از طرف اریانا روز تعقیب میکنم، شایقین شما هستم، از طرف شاه از طرف روز بیخی بسیار زیاد دوست دارم امی پروگرام شما را دیدار است یا دیگه امی در کابل گزارش‌های شهری را گزارش‌های شهری در اونجا که میری هر روز انشالله ما میبینم تعقیبتان میکنم، بسیار دوست دارم. خوش آمدی بخیر در کانتیوا ولسوالی کانتیوا آمدی باز در ولایت نورستان در این زیبایی خوش آمدید میگم. سلامت باشید دکتر صاحب. همین نام مکملتان بود که مردم بشناسه و دیگه چیریتان به مغز یاد آشناست دکتر صاحب. خیر ببینی، دکتر الماس هستم، عبدالکبیر الماس از ولسوالی کانتیوا. امیر صاحب محترم از ولایت نورستان هستم. کانتیوا تقریبا در 2 سال 3 سال در چاریکار بودم، اوجا درس اوجا خواندیم در چاریکار، در دکتری امی مسلک ما است، در اوجا خواندیم. از قریه ما درس خواندیم. خیر ببینید قریه ما اونجا عالی خبر شد. وطن افغانستان است اما قریه اونجا. خیر ببینید. باز 1 سال 2 سال در کابل بودم، اوجا درس خواندم. در جلال 3-4 سال اوجا بودم، در وظیفه بودم در جلال خدا کنر در اوجا خدا مؤسسه مدیرا در اوجا کار کردیم. 2-3 سال در اوجا کار کردم در مؤسسه مدیرا در پروگرام همبستگی ملی. حالا دیگه فقط در نورستان است. حالی فعلا در نورستان هستم. قربان. در مرکز پارون هم بودم چند سال، اوجا هم بودم در جمهوریت. عالی جا هستم. سلامت باشید، بخیر باشید. خیر ببینید. گفای ما که دکتر صاحب مانده قلبا تشکر گذاشته ما را می‌بینیم. خیر ببینید. خوشحال شدم، بیخی زیاد خوش شدم امیر صاحب. صفا آوردید در کانتیوا آمدی، بسیار زیاد خوش شدم. در کل نورستان اولین نفر رو پیدا کردم که سرما کرده. نه وقت زیاد سرما ایش استفاده میکنه. همین مردم سابق همین رسم رواج است، انانات است، همین سرما را میکنن. حالی بچه شما فایده داره. در چشم فایده داره، سنت هم است، از نگاه اسلام هم خوب است. کمکی همین مریضی را پیدا کردم، مشکلات جلدی را پیدا کردم، از او خاطر همین ابرویم کمکی خراب شدگی است، از او خاطر سرما میکنم. خوب است دیگه، کار خوب میکنی. خیر ببینید. بخیر باشید، با عزت باشین. شما مصروف چی کار بار هستین که کادا ایجا نامتانم بگوین؟ سلام علیکم امیر صاحب. زه مولای عبدالحلیم ما د نورستان ولایت د کانتیوا ولسوالۍ د پټوي کلی ملک او رئیس. بسیار خوب. ملک قریه هم هستین، رئیس هم هستین. همین مردم کانتیوا همین زندگیشون چه رقم معیشت زندگیشون پورا میکنن، یعنی هم زندگیشون میچلانن؟ اول خو تاسې نه مننه کوم چې تاسې اریانا نیوز یا اریانا تلویزیون دونه زحمت هم وایست امیر صاحب رالی نورستان دنیا بر سر موږ دې ته وایو که نه، تاسې رالی موږ ډېره خوشحاله شولو، ډېره مننه کوو، یو جهان مننه. او دویمه دا خو ملي پارک نورستان دی که نه، دې ته خو هغه چا خبره جنت وطن په نوم باندې یادېږي، ښایسته وطن دی. تاسې منظره خپله وینئ اوس، دا زموږ منطقه ده، مخامخ زموږ باغ دی او کورونه دی د ډاکټر صاحب او زموږ د خپل ځای مو دی. تاسې رالی بس دا نورستان دا وروسته پاتې منطقه د کانتیوا، دلته تاسې خپله وینئ چې دا غریبان خلک ډېر غریبان دي، غواګانې ساتي او بزي ساتي، او دا زموږ دا یو فصل جوار کېږي او دې سره لږ لږ دغه کېږي، د لوبیا کېږي او لږ شانته الوګان کېږي. بس دا غواګانې اوس زموږ د مالونه وړي دروله او تقریبا میزان چې 15 یا 14 شي دا مالونه بیرته زموږ د اوارې له راځي. نو بیا همدغه واښه راټول کړي، دغه واښه تاسې نه همدغه واښه وله ورکوو، تقریبا همدغه واښه وله ورکوو تقریبا دغه پورې حمل آخري سوره پورې. همدغه څوره چې موږ غریبي کلي مثال جوار راټول کړي پسرلي پورې ختمیږي او لوبیا چې څومره یې هغه ختمیږي، الوګان چې څومره یې هغه ختمیږي. دغه زموږ لږ لږ منابع دي، لږ شانته دا جلغوزي ملغوزي دي او نور تاسو خپله وینئ چې دلته خلک ګرځي مزدوري کوي
یو مشکل دا پکې د دلته دا داسې وطن دی که نه چې دلته نر او ښځه چې کارونه کوي صرف په یو باندې کار نه کیږي هر دو کار نکنن نمیشه نمیشه و بسیار خوب است خدا چې دا شیان دلته شته دا خو غنیمت ده نو میوه د غنم د جوار د آلوګانې چې تاسو مخکې وویل بله او دا کېږي نور دا غرونه دي که نه دا مخامخ دا غرونه دی لرګو ته چې زمونږ ضرورت دی غرونه دی کې لرګي کته کوو راوړو این هم بسیار کار مشکل بله بخیر باشید بیاین دکتر صاحب که بریم اون طرف غرسه همینجا غرسه دا زمونږ کلتور او عنعنات او فرهنګ هم دغسې پخوانه دغه غرسه زمونږ لوبه ده اینیا چی است این چی که مانده علف خب این برای گاو مال است به خاطر گاو ذخیره زمستان ذخیره زمستان باز خو اینجا بسیار زیاد برف میاد از خاطر ذخیره که نداشته باشیم بسیار زیاد مشکل است امیر صاحب اینه دیگه غرسه دیگه یکی از اون بازیایی که در نورستان هست ها بازی امین نور سابق مردم ما همین بازی را میکنن از سابق یا موتا این هر چند نفر میشه مثل بازی فوتبال یا کرکت چند نفر دو برخوته ویشل شوی دی کم عمر او زیات عمر لرونکي دا اوس څلور نفر تقریبا مشران دي او کشران دي د خپل بنزو کې مسابقه ده اوس وګورو چې دلته زید دغه ځای کې دی ښه غرسي تاسو په کابل کې هم لیدلې غرسي لوبیا څو ورځې مخکې مسابقه ته تر سره شو خب هر کس که در اینجا خدا رسان دیگه بازو دیگه میبازه یک نمره میگیره مثل گل واره صحیح همون نفر است همون نفر همون که خدایی جان برسانه بازو کنه اونو آبی خب یک چیز دیگه است که یک تعداد همی دستار تو از یک پنجه میگیره یک تعداد دیگه تو پنجه را صحیح محکم میگیره مختلف چلونه دي هر چا چې خپل خوخي امغسي مقصد چپا کول دي مقصد خستل دي همین نفره که در زمین چپا کردی دیگه چپا کردی بس خلاص یک نمره گرفتی باز چند کابل کې خدا سي نشته دي دا نوی د غرسي منګه په نورستان کې منګه داسې غرسي نه دي د امیر صاحب الته چې چپا شي بیا وای چې پاتسه میخیزه کدام گپ نیست ولی اینجا کس نمره داره اون نمره داره چپا شد خلاص شد دیگه بازو میسوزه خب یک چیز دیگه است خب امی غرسه کس آدمای هم تو دبل کتک نباشه مثل ما کمجان که باشه او نمیتونه خود دواری خوب است ماوری که وزندار باشه باز پلوانی خود میتونیم امی غرسه خود نمیتونیم باز سکس پکش جور باشه خود دواری آدم لاغر خوب چلاق می باشه همینجا غرسه خوب قدم میتونه صحیح بخیر باشه خب این هم غرسه شما تصویرها رو ببینین که کدامش برنده میشه باز هر کدامش که برنده شد در آخر هم دست از اونمو رو بلند میکنه دیگه از دو تیم نماینده شه همونطور است مال سیبیلیا صحیح انیا در زمین صحیح بخیر باشی ببینیم که چی میشه شما خیلی ببین وقت گزارش هم تمام است دیگه شیمه و قوت هم نمانده که دره کانتیوا را بگردیم به خاطر برنامه دیار ما. اما دره کانتیوا هم دره خرد نیست
یک دره بسیار کلان است، ساحلش بسیار کلان بگوییم یا بزرگ بگوییم. با او خاطر برای این برنامه دیار ما در این هفته ما فکر میکنم که کفایت میکنه. من تشکر میکنم از عبدالله جان، باز کدام گفتنی هم دارن در آخر. عبدالله جان و وحدت که زیاد همراه ما همکاری کردن، دیگه دوستام هم میشه زیاد همکاری کردن. و یک گپ دیگه ای که دمی نورستان در کل همی برنامه دیار ما، من می خانه های چوبی را زیاد دیدم. اینی خانه را هم زیاد مقبول جور کردن. اینی بیادر ما بگوید که اینمی در کجا جور میکنن، اینمی نقش و نگار و اینمی چوبای از ایره. و یکی همی خود دیوارای خانه را که سنگ و چوب یک رقم مکس، یک قطار سنگ، یک تام چوب هم تو 4 تراش دراز میاد. بسم الله الرحمن الرحیم. د اریانا تلویزیون نه یو جهان مننه کوم چې تاسو دلته کنتیوا درې ته رالی او زحمت یې میسته. نو دا اصل کې داسې ده چې دلته خو موږ ښکته ځنګلې لرو په دې کنتیوا ولسوالۍ کې. اول ته چې دی موږ غټ غټ ماشینونه لرو، په هغه ماشینونو کې چې دی دا بشونه هلته ایستل کېږي. بیا چې کله موږ دلته راوړو بیا دلته موږ تکړه تکړه نجاران لرو. د کنتیوا په سطحه، د نورستان په سطحه چې دی تکړه نجاران لرو. هغوی چې دی بیا هم په دې شکل باندې دا کورونه جوړوي. خو زموږ اصلي کوم چې د نورستان اصلي رواج چې دی زموږ د کورونو همدا دی. پخوا زموږ خلکو همداسې کورونه جوړول، خو اوس هغه رواج چې دی یو نیم کس چې دی داسې وه په 100% کې یو 10-15% خلک همدا رواج کوي. ځکه زموږ د پلرونو د نیکونو دا رواج دی، همداسې کورونه موږ جوړوو. بشک بخدا بشک. چه خوب یک گفت تو همین کل لب و لوا بگه دمو کلش گفتی همین تو پخته و محکم. این یک چیزی دیگه که همین نجارایتان کابل روان کنی به ما مردم که یگان فرمایش ما هم بتیم و بیادر که نجارای شما تکره است. نو شته د زمونږ نجاران خو ماشاءالله ډیر تکړه دي. بیا دلته یو محمد اسلام نجار دی، هغه چې دی په کابل کې ډیره نجاري کړې ده او ډیر یو تکړه نجار دی. داسې یو په دې ولسوالۍ کې اول نمبر نجار دی. بیا په نورستان په سطح هم چې دی په غټو نجارانو کې هغه یادېږي. او دا کور چې دی دلته نجاري په خپله همغه کړې ده. محمد اسلام نجاري چې دی نجار چې دی هم دا نجاري کړې ده. بسیار هم ظریف کار کرده نه؟ بسیار مقبول ساخته. او دا اخوا کور چې تاسو لږ مخکې عکس ویسته د هغه نجاریم چې دی زیاتره هغه کړې ده. بسیار خوب. هم شمارش باز به ما بتی. خب صحیح یادت نره. خب بخیر باشین. ما یک سوال از این بزرگوار که در دست راست بیستاد هستن. اول همین نامتان برام بگوید. اسم عبدالوهاب از باشنده سلکلی ولسوالی کنتیوا. کاکا وهاب بگوید. یکم تا کاکا میگم باز خواهش میکنم هر چه براحت است یمو را بگو. باز اگه آجی صاحب بگویم. خواهش میکنم مرا لطف داری هر چی میگی مشکل نیست. قربان محبتتان. شما چقدر وقت است که در نورستان زندگی میکنید؟ ما خو وطن اصلی ما همی سلکلی کنتیوا است. خود زیادتر وقت در کابل هم زندگی کردیم، اونجا درس خوندیم در کابل. چند سال کابل زندگی کرد؟ تا صنف 12 در لیسه انصاری ما درس خوندیم، فارغ شدیم. بعد از او در 15 پلی‌تکنیک کامیاب شده بودم، اونجا محصل بودم. به خاطر مشکلات جنگ و بی‌امنی درس از پیش ماند، باز پس آمدیم در این وطن زندگی می‌کنیم. بسیار خوب بسیار خوب. بسیار زیاد تشکر. من یک چیزی که پرسان میکنم، چون اینجا هم زندگی کردیم در کابل هم، امی در اصل لباس اینمی مردم نورستان از مرکزش یا از ولسوالیایش چی رقم است؟ فرق میکنه؟ لباس خو تقریبا مشابه از کل سایر نورستان. لباس اصلی ما در مصاحبه قبلی خودم گفته بودم، شاید شما هم در جریان باشین که لباس اصلی مردم نورستان از امی بود شروع کنیم که بود خودشان اینجا جور میکردن به نام وتسا. وتسا میگفتن. خودشان از چرم چیز جور میکردن. باز یک قسم چپن بیزی میگن تولید میشده اینجا، خودشان جور میکردن از پشم گوسفند. از پشم گوسفند. شاید بورم شما در بعضی برنامه داشتم پوشیده بودم خودم. دیگه شکل پتلون تقریبا چی که دقیقاً بگوی پتلون، منتها فرقش با پتلونی است که کمربند نداشت، به یک شکل دیگه بسته میکردن هم کمره، دیگه شکلش عین پتلون بود. دو رقم پتلون اینجا رواج بود. یک قسمش بلند که او را باز قدم و موسا که ایجاد جور میکردن بود، او را میپوشیدن. یک قسم دیگهش که کوتاه‌تر بود و کده پای پیش میپوشیدن اکثر. دیگه این لباس. یکی دیگه که لباس
در جمله لباس گفتم میشه کلاه بگوییم. کلاه نورستان در سطح افغانستان مشهور است، بلکه در خارج هم مشهور شده. ای که بعضی ها ادعا میکنند که کلاه از به اصطلاح لباس کلاه از ماست. این دقیقا ما برو بگویم یا دعایشان بیجای است، چرا که همی وقتی که مردم نورستان کلاه را می پوشیدن در سالهای پیش، شاید از 100 سال پیش، از وقتی که مردم در شهرات بلد شدن می رفتن، دیگه کسی تو کلاه را دمی بین شهر که می دیدی، دمی بین نفوس که یک کلاه پکول می دیدی، می گفت اون نورستانی آمد. این خودش ثبوت کننده از بعد از اینکه در دوران جهاد کلاه مشهور شد، هر کی حالا دعواگیر شده که کلاه از ماست. حالا هر طرف خود کش میکنه. دقیقاً حقیقت همی است که کلاه از مردم نورستان است. کلاه چپن تولید میکردن، پدلون میساختن، بود میساختن به نام وسا. اینمی رقم که است کلاه از نورستان است. این پدلون اشتو میگفتن، چپن به اصطلاح بیزی میگفتن، کلاه را کرور میگفتن که از پشم گوسفند تولید میکردن میپوشیدن. هیچ ضرورت به لباس خارجی نبود. بسیار تشکر. کمک پیش استاد شیخ، با عزت باشین. وقت ما تمام است، برنامه دیار ما، اما پیام ما یک ببخشید اولا که از شما تشکری میکنم که لطف کردین، زحمت کشیدین، در راه طولانی با یک مشقت خود رساندین، از احوال ما، از فرهنگ ما با خبر شدین و امی فرهنگ ما را، امی کلتور انانات ما را، امی دیار ما را به مردم افغانستان و جهان میرسان. یک جان تشکر از شما. یکی از اهداف برنامه دیار ما اینمی به تصویر کشیدن فرهنگ‌های مختلف است. شاید اینجا آماده نتونن اما در خانه خودش ما را میبینن، نورستان را میبینن. خدا کمتان نکنه. با عزت باشین. بسیار زیاد تشکر. تشکر از شما عبدالله جان و مدد، بسیار کتم همکاری کرد. کدام گفتنی و پیام داره؟ باز خداحافظی می‌کنم. ما دمی یک پیام آخر به زبان نورستانی میگویم که مرا کدام چیز نگویی، ما بیاز نمیفهمم. نه چی نمیگویم، کلی مردم میشنوه. لی تشکری اریانا تلویزیون تا او کچی همکار نیایست از باسو تا لی تشکری کنمیش. او نیموس وطن است، مشکلات و نیموس فرهنگ است، نیموس رواج بارداد، یعنی تیموس همان است، همکیوس رهبری دالی تشکری کنمیش. او پیشنهاد خواهش وست میشه تمام تلویزیون تا خاص قرارات تلویزیون تا که همیشه برنامه از با همکیوتا نورستانی پروگرام یا نورستانی برنامه دی که اصلا اضافه کلا یا 20 دقیقه یا 30 دقیقه یا نیم ساعت نورستانی ورودی باید برنامه که تلویزیون دا بلا که پیشنهاد سو نورستانی است قسمش اریانا تلویزیون دا کنم و تمام دنیا تا کچی افغانستان خارج افغانستان کچی موز نورستانی است افغانستانی است سو تا محبت دا پور السلام علیکم قص کنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک این از ما تشکری نکردی؟ کردم ما خو ندیدم. از تم تشکری است برادر جان که زحمت کشیدی تا اینجا سرکم خراب است و یک خواهش ما می است که از کسی که مسئولین است از پرده تلویزیون شما که سرکار این مشکلات را گوش کنه و به این توجه کنه که سرک ما پخته شود. شاید دادانه برنامه دیار ما را این ما از نورستان ثبت کردیم، در دهش گفتیم که سرک نورستان جور شد. یعنی یک دفعه گفته باشیم 10 دفعه میشه. بس ان شاء الله بخیر باشه. اصلی همین سرک جور باشه یا تر برای سیل و سیاحت مردم میایم. بسیار تشکر. خدا کمتان نکنه. بمی چی میگن بمی نورستانی؟ تشکر. شو لیلست لیلست از کل مردم در کانتیوا. لیلست از همون خوردش گرفته تا بزرگش. خواهش میکنم لطف کردین که آمدین، خود زیادتر اگر لطف تان باشه شب همراه ما باشین. قربانتان. والله ما خب باید بریم که چند کار دیگه مونده، چند برنامه دیگه مونده، او رو باید تمام بکنیم. بسیار تشکر. ما رفته نیستیم اونجا دیگه طرف ها رفته نیستیم، باز میمانه. بسیار تشکر. چی بودم تشکری چی میگفت؟
لیلست لیلسته اینمی دیگه یادم نمیره. بسیار تشکر. نورستان لیلسته. بامان خدا. نورستان لیلسته. لیلسته. لیلسته از شما قربانتان. لیلسته از شما که برنامه دیار ما را همیشه تماشا میکنین و گزارش شهری حفیظ امیری را تعقیب میکنین. تا دیار ماه بعدی خداوند یار و نگهدار همه ما شد.